من تو دوتا روح بیمار، من پشت به تو رو به دیوار، جرم گفتن حقیقت تو اتاق بازجویی دود سیگار، نام فامیلی حامد فرد، شغل حمال همون حامل درد، پی تشویش ملتی نیست تو افکارم، سن حدود 27 سالم. ببین از دید من تو یه گمراه بیماری، این اینستاگرام رپ تو همون پستای بیکاری، از دید من دیگه حق خوندن نداری، دیوار ساکت منبت تو جای دیواری، از دید تو سکوت یا این که توبه، چشامو بستی اینجا تاریک ظلمه، از دید تو بگم دیگه آزاد نمیشه، میگم بگو، میگم با اینکه جرمه، میگی مجوز باید بشه پیش تو تهیه، از دید تو دید من غلط، دید تو صحیحه، از دید تو که نام پارسی هیچ پسندیده نیست، از دید من ماندانا، از دید تو زکیه، صدا تو بکش پایین مگه شریعت نداری، چرا دروغ نمیگم مثل شریعت مداری، خدا دروغ و تهمت رو در کلامش من کرد، ولی تو دروغ میگی و رو شریعت سواری. ایران من مردمش از بی پولی خونه همو میکشن و نم نم میچشن، ایران من پیر مردا سیگار فروردین و از حرس بهمن میکشن، نقاشا ایرانمو در قبر میکشن، نقاشا ویرانه تر از قبل میکشن، ای ایران من پیر مردا سیگار فروردین و از حرس بهمن میکشن، جز تو واسه درد کسی حامل دوا نیست، تویی که صاحب جهانی، اینا به من میگن خائن زمانی، آقا حامدم ولی نه حامد زمان، عوضی آدم باش تا ندادم هر فوشی به نامت، آدم باش جواب سرخوشی ادامه، ببین مثل سگ زندگی کردم، با تزریق اسید بده به سگ کشی ادامه، ببین آقای فرد فکر نکن حرف میرزه یا بدون زبون سرخ سر سبز میده به باد، من سر سرخ دارم، من فریاد ملتم، ده فریاد ملتو نکن تهدید بداد، قسم به خون پاک هر که جنگید و مرد، قسم به اون که نام تخت جمشید و برد، قسم به ستار و مادر و سادگی هاش، به اعتصاب غذای آرش صادقی هاش، قسم به موافق مخالف شرط و شرط، قسم به مخالف موافق ضرب و شتم، قسم به خون واده نون پاک گندم زار، قسم به خون داده خون پاک فرخ زاد، میبینم روزی که مردمم دارن حس شادی، روزی که نباشه نه تعقیب نه استشادی، روزی که پر میشه از امید این نفار نصفه، روزی که شیر میگیره جای کلاغ قصه، ایران من مردمش از بی پولی خونه همو میکشن و نم نم میچشن، ایران من پیر مردا سیگار فروردین و از حرس بهمن میکشن، نقاشا ایرانمو در قبر میکشن، نقاشا ویرانه تر از قبر میکشن، ای ایران من پیر مردا سیگار فروردین و از حرس بهمن میکشن. آقا عزیزه مگه 2 با 2 4 نمیشه؟ من دارم به تو میگم 2 با 2 5 میشه، پس چه سوال نیست، فهمیدی؟ فقط فکر کردیم که فکر نکن، نمیخواد فکر کنی، 2 با 2 5 میشه، حالا بشین حرف نزن.